بچه ها علاوه بر خطکش چسب دو طرفه هم آوردم و قیچی. خب حالا میگیم ابعاد رو در بیاریم. 3 تا قسمت داره. این از این ور در میارم که این باقی بمونه برای جایی که این فرو رفتگی رو نیاز دارم برای پازل تکه پازل بعدی. میام اینجا و خب یه خط بکشم. 7 سانت هستش. 7 سانت متاسفانه کم هست بچه‌ها. بهتره که فکر نمی کنم بنویسه و خب اینو امتحان کنیم. خب بچه من اول میام این قسمت رو میکشم. البته خب کار نادرستی است. بعد اول اون قسمت رو مشخص کنم، بعد اون قسمت هایی رو که حالا مثلا خب میدونید دیگه پازل یه فرو رفتگی ها و تو رفتگی ها و مثلا بیرون اومدگی هایی داره. من اونا رو میام اندازه میگیرم که مثلا قبلی از کجا تا کجا هستش و اینو رو سانت میزنم و بعد اینو برش میدم. خب بچه ها 2.5 بود و 4 یعنی 1.5 سانت. اندازه 1 سانتی هم بیرون زدگی میخواد و این قسمتش هم 4 سانت باید باشه. پایینش یعنی 4 سانت باید باشه. خب اینو با اینجوری معمولا میکنم و حالا به خاطر اینکه پازل میخوام درست کنم میام خودم دوباره یک قسمتایی رو برای همون میگم تو رفتگی بیرون اومدگی درست میکنم. الان برای اینم میخوام دوباره یک قسمت بیرون اومده درست کنم، چون قسمت تویی که قبلی که درست کردم خیلی فرو رفته بوده همه جاش. الان بهتون نشون میدم و منظورم میگم. ببینید قسمت مثلا پازل رو دیدید دیگه، یک قسمت های اینطوری داره. این قسمت ها رو در میارم که به حالت پازل داخل هم فرو بره. صدای قیچی روی کاغذ های کلفت معمولا مثل این کاغذی که الان من دارم برش میزنم خیلی حس آرامش میده به آدم. نمیدونم شما هم اینجوری هستید یا نه، ولی من رو خیلی آروم میکنه. یعنی همیشه به خاطر همین درست کردن کار دستی خیلی خوشم میاد. اینکه با کاغذ کار میکنید انگار که روح و روان آدم یک کمی آروم میشه. و البته که رنگ ها خیلی برای من مهمن بچه ها، خیلی دوستشون دارم واقعا. همیشه فکر میکنم چقدر خوبه که خدا رنگ ها رو آفریده. این به این شکل در اومد. این حالت پازل ما هستش که این داخل قبلی این قسمت بیرون اومدگی فرو میره و حالا این هم میمونه برای پازل بعدی، قطعه بعدی که میخوام بسازم.